Olori Prefektura Generali Cumhuriyeti Türkistan Sayın Mahmut. Tepki naqshai tasvir shуда az jumlae rahbari dasturi prezidenti Cumhuriyeti Türkistan imruz nishasti matbuoti oyi faoliyati matbuoti prefektura dar soli 2025 barguzor mekarde. همکارم من پرسیدنی هستم که چند زن پروکرور فعالیت میکنند؟ خب در حالت حاضر یک نفر زن همچون پروکرور فعالیت میکنند. حاضر همین لحظه که ما با شما در نشست جوی داریم این لحظه یک نفر کار میکنند. دیگر وظیفه و سردور در ساعت است و سردور چون با دیگر کارها است اینا شکل ساعتی از پروکرور چکلی که شما سوال میدید. فقط در همین پروکراتور در پروکراتور جمهوری ترکستان یک نفر زن همچون پروکرور فعالیت نداشت. این در دیگر شهر نوحیه ها هست؟ من پروکراتور جمهوری ترکستان هم در نظر دارم. تمام جمهوری را به شما دارم. یک زن فعالیت. درم پروکرور میگفتید که در مورد جنایت‌های کیبری معلومات میدادید و سوال دیگر هم در مورد است که شما گفتید سطح جنایتکاری 5% افزوده است. اصلا کدام نمود جنایت‌ها است اینها؟ و سوال دیگر هم در مورد به جنایت دست دادن نابالغان است در شهر دوشنبه البته وضعیت برای ما معلوم بود و در دیگر منطقه‌های کشورمان چگونه است به جنایت دست دادن نابالغان آنها کدام نمود جنایت‌ها است؟ تشکر. نسبت به جنایتکاری در بین نابالغان در یک خط به ما تشویش آور است. چطوری که 700 جنایت از جانب نابالغان صادر کرده است در کارمان قید کردن. مخصوصاً جنایت‌هایی که با استفاده کار استفاده می‌شوند از جانب جوانان این تشویش جامعه و تشویش مقامات حفظی حقوق را نیز آورده است چون که 37 حالت چنین جنایت‌ها می‌باشد نسبت به جوانان در برابر این بیشتری که جنایت‌هایی که جوانان نابالغان صادر می‌کنند این جنایت‌های همین دزدی بیشتر دزدی و دزدی روانه کرده شده وابسته به جنایت‌های کیبری باشد با معلومات باید مثلا چند جنایتی که بریم بخیر گرفتیم کدوم مسئله قدیم معلوم در سال 2025 از طرف مقامات پروکراتور جمهوری تاجیکستان در 9468 پرونده جنایتی با استفاده از تکنولوژی اطلاعاتی صادر کرده شده است که از این 53 عدد پرونده جنایت وابسته به صف جنایت‌های کیبری می‌باشند که پرونده‌های جنایتی آغاز کرده شده در مورد تفتیش پیشگی قرار داده شدند. تشکر. رول گنرالی طور شما در گزارشتان تاکید کردید در بین جوانان پنجشوی و افزایش موادهای پسیکوتراپی یعنی حبوب سنتزیکی افزایش یافته است. پرسیدنی هستم که در این سمت پروکراتور گنرالی جمهوری تاجیکستان در مورد فعالیت مرکزهای کامپیوتری، مرکزهای دلخوشی و دیگر مرکزها که در آنجا بسیار جوانان جلب کرده میشد و طور شما تاکید کردید و گناهکاران ملت این پروسس‌ها تاثیر منفی هم میرساند. در این سمت چه کارها انجام رسانده شده است؟ تشکر. کارمندان پروکراتور در یک جایی با دیگر مقامات‌های و مخصوصاً با کارمندان مقامات کارهای داخلی و آگنتی نظارت مواد نشاوری نزدیک جمهوری ترکستان همیشه در گروه‌های کاری باید این کارها در مناطق کلوب و دیسکتور و جایی که شما گفتید ریدها میگذرونند برای معین کردن یعنی حالت‌های خون بیرون‌کنی از اون جمله سیمبولی موادی مختلف و در بسیار حالت شخصان را معین کرده مثلا جوابداری اونها گذاشته می‌شود. البته یکم کسی ما طرفداری اون نیستیم که چون این مواد در بین خلق ملت ما پنج شود که بیشتر بگفتیم و گرفتن ملت ما ضرری بیاندازه کلام دارد. ولی شما باید دونید که همین مواد سنتزیکی حاضر بسیار معمول شده است پنج شده است همین در تاجیکستان استحصال نمی‌شود. در جمهوری تاجیکستان یگان خیلی لابراتوریای استحصالی مواد سنتزیکی وجود ندارد. اینها از جمهوری بیگانه مثلا از جمهوری بیرون از ما و جمهوری ترکستان وارد می‌شود از کشورهای همسایه. البته در اینجا باید که ما کارمندان حفظ حقوق کارمندان شورای سرحدی از لحظه‌ای که وارد می‌شوند اینها باید پیش روی اینا را کارمندان گمرک باید هوشیار و زیرک بودن پیش روی وارد شوی مواد مخدر را به جمهوری ترکستان گرفت. در برابر این باید که خودی یک فقط به کارمندان حفظ حقوق همین مبارزه بر ضد جنایتکاری پیش نمی‌رود اگر جمعیت دستگیری نکند. برای همین چگونه معلوماتی که به شهروندان اوید این حالت‌ها معلوم می‌گردد
میتواند با مقامات حفظی حقوق پیشنهاد کند. البته در هر یک حالت مقامات حفظی حقوق شورابینی میکند و پیش راه چنین جنایت رو میگیرد. سلامت باشید. باقی مونده است که سال 2025 ماه سپتامبر یک قضیه با استفاده از نوز کشتنی پدرنده با استفاده از نوز کشتنی همون فرزندش رو یعنی بابای نوز میدهند و کودک تو به مکان رسیدن میفوتد بختیاری نماز این نفر میخواستیم بفهمیم که همین قضیه تا کجا رسید و چی جزا گرفت. ولی با روی کشف بودن نوز که به هلاکت رساند. همین یک چیزا به شما اهمیت دیده. همین سوال بسیار میشود انجام به روزنامه‌ای کارو برای این نابود نه تنها دیگر من فرزندی خودش در رو پرداخت یا که فرزندی کوچک کشت یا که دیگر نچکل کرده چیکار کرد. با شما درسته دیدیم که همین کشتار یکی از جنایت‌های وزنی در کدکس جنایتی جمهوری ترکستان به شمار می‌رود. یک خیلی مثلا با کار زده کشتن، یک خیلی با زهر داده کشتن، یک خیلی با روح دیگر زده کشتن، مثلا هر خیلی روح هست با مرگ رسانیدن. در همه حالت همین چی نام دارد؟ کشتار. لیکن حالت‌ها دارد، حالت‌های وزنی کننده که اگر استفاده شده این چنین حالت‌ها نسبت همون جبر دیده باشد، این حالت می‌تواند جوابداری را نسبت شخصی که صادر کرده زیاد بگیرد. لیکن خلاصه نهاییش همین است که برای دلخواه چنین جنایت‌ها پرونده جنایتی آغاز می‌شود. چطور؟ دلخواه شخصی که با این کار دست زده است به جوابداری جنایتی کشیده می‌شود و حتما به جای‌های محرومی از آزادی فرستاده می‌شود. لیکن با شما اگر فقط همین قرار سود حکمی پیدا کننده سود که برای چند سال دادن ضرور باشد روز باشد. یعنی شخص با مهلت 25 سال از محرومی آزاد کرده شد. یعنی برای کشتار و عذاب شکنجه دادن فرزندی خودش. شما درباره قلابی در فعالیت بیناسازان گفته گذاشته آیا پروکراتوری جنرالی صفتی کارها را نظارت می‌کند؟ زیرا سنگفرش‌های پیش بنا سفالک‌های آنها حتی بنا را به استفاده نسپرده یا پاره یا فرو می‌روند. در حقیقت این بسیار تشویش‌آور است وقتی که شرکت ساختمانی خانه را می‌سازد و یک کس شفاف می‌کند و کسی دیگر می‌فروشد و دیروز این چهارم آدم پیدا می‌شود، هفتم آدم پیدا می‌شود که من این صاحب خانه هستم در مراجعت می‌کنم. برای همین مراجعات 198 مراجعت شده است و پروکراتوری جنرالی جمهوری ترکستان درباره مراجعات رسید. 198 مراجعت جدیدی همین شرکت‌های ساختمانی که همیشه دخالت گذاشته شده است و از نتیجه اون باز تکرار می‌کنند 308 پرونده پایگاه ماموری آغاز کردن پروکراتور و 37 پرونده جنایتی آغاز کردن. جهتی رعایت نکردن شرط و شرایط‌های معماری شهرسازی یعنی که زیچی اهالی بودن جای استراحتی برای کودکان کلانسالان البته این با قاعده‌های معماری شهرسازی داخل می‌شود اما اینها زیر نظارت هستند و اجنسی‌های مخصوص نیز این را نظارت می‌کنند هر یک صفت ساختمان عمل می‌کنند. در این حالت شما باید یک چیز دیگر هم به این نوبت دیدید که از قانون جمهوری ترکستان درباره مراتوری نسبت فعالیت سوبیکت‌های خوجگیدار همین شرکت‌های ساختمانی هم سوبیکت‌های خوجگیدار هستند صاحبکار هستند. سنجشی یعنی قانون در برای مراتوری برای اونها نیز تطبیق میشه و اینجا فقط شما بدونید که موافق قانون ذکر شده سنجش‌های انداز فقط معین شده است. دیگر سنجش‌ها باید که شروع هماهنگسازی که وجود دارد باید مراجعه شود بعد سنجش کرده شود. برای این مقامات داده‌دار در همین اساس‌ها می‌توانند نسبت اینها هم رفتار کنند هم چاره‌جویی کنند. خورشید فیض‌الله‌زاده دиректори агентии инновация ва технологияи рақамӣ рӯзи 6 феврал дар зимни нишасти матбуотии ниҳодашон гуфтанд ки ҳамин коркарду истихроҷи криптовалюта иҷозат ҳаст барои ҳамин истихроҷу коркарди криптовалюта. Аммо соли тобистони соли гузашта шумо дар як изҳороти худ гуфта будед ки барои ҳамин кор парвандаҳои ҷиноӣ ифтитоҳ шудааст. лутфан шарҳ медодед ки чӣ гуна дар асоси кадом иттиҳом ёки кадом кирдор чунин парвандаҳо ифтитоҳ мешаванд? криптовалюта бошад хеле шумо қарор кардед ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Tojikiston тағйироти иловаҳо ворид карда шуд. тамоми асбобу анҷоме ки вобаста ба ҳамин барои истеҳсоли криптовалюта ба Tojikiston ворид карда мешавад ва тамоми асбобу анҷоме ки дар кулли дохил ворид шудагӣ бошад барои истеҳсоли криптовалюта ва мекунад
ҷавобгарии ҷиноятӣ дорад. ин ҳолат дар ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат дода нашудааст. روزهای 30 یا 31 январ من اشتباه نکنم در سیزای شهر خوجند یک حادثه شد. یک کارمند سیزا به هلاکت رسانده شد از طرف محبوسین. آیا دیروز در وزارت عدلیه این موضوع رو مطرح کردیم. اونا گفتن که از بس پرونده جنایی است مقامات داخدار از اونها میتونه پرسید. ما با فکرم خود اگر از شما نپرسیم از کی پرسیم هم هایدوش. تشکر زیاد. саломат бошед. Масъалае ки дар табқиқоҳи тафтишотии шаҳри Хуҷанд ба вуқӯъ пайваст. 31 январ соли 2026 рӯзона 3 нафар маҳкумшудае ки бо ҷиноятҳои экстремистӣ ва террористӣ адои ҷазо менамуданд ба муҳлати аз 12 то 14 сол онҳо аз озодӣ маҳрум гардида буданд. дар ҷойҳои маҳруми аз озодӣ низоми адои ҷазоро вайрон карданд. чандин маротиба барои ҳамин дар чунин ҳолатҳо бо қарори суд нисбати онҳо низоми маҳбасӣ муқаррар карда шуд ва барои интиқол додан муваққатан дар табқиқоҳи тафтишотӣ нигоҳ дошта шуданд. ҳангоми дар табқиқоҳи тафтишотӣ шаҳри Хуҷанд нигоҳ доштанд ва дар ҳуҷраи гашту гузор гаштанд ва баромаданд ба кормандони муассиса ҳуҷум намуданд. аз ҳар гуна предметҳо истифода бурданд, ҷароҳатҳои ҷисмонӣ расонданд, ҳатто ба як маҳкумшудаи дигар ки дар онҷо буд вайро тифлату ҳуқуқ намуданд. ба талаби кормандони муассиса ки ҳаракатҳои худро қатъ кунанд розӣ нашуда муқобилиятро нишон дода аз ҳар гуна гуфтам предметҳо истифода ба ҷони кормандони муассиса бим хатари ҷиддӣ эҷод карданд. дар чунин ҳолатҳо аз ҷониби хизматчиёни ҳарбие ки муассисаҳои ислоҳӣ ҳимоя карда мешавад низарат гардонда шудааст. оиди ин ҳодиса бо моддаи 332 ва 365 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст ва ҳамаи ҳолатҳои ба ин кор чӣ гуна рух дод, барои чӣ рух дод, аз ҷониби ки чӣ гап шудааст, мо инро дар вақти тафтишот муайян хоҳем кард. саломат бошед. جناب جنرال یک نفر کارمند محبس هم گفتن не ягон нафар кормандони маҳбас аз ҳаёт маҳрум карда нашудааст, лекин ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд дар натиҷаи муқобилият нишон додани ин маҳкумшудаҳо. ба ҳалокат расидагӣ нест ягон корманди муассиса. تمام اخبار این که یک نفر کشته شده گیره ман гуфта истодам ки ягон нафар аз кормандони муассиса ба ҳалокат расидагӣ нест, лекин кормандони муассиса ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштаанд аз ҷониби ҳамин шахсҳо. ҳамон ки дар соли 2025 асосан дуздӣ барқ аз ҷониби корхонаҳо ё аҳолӣ ё ки кадом масалан зиёдтар шудааст. از جانب مقامات پروکراتورا در دام سال 2025 361 سنجشو گزارده شده. با نتیجه این سنجشوی پروکوروری 3302 امر، 102 اعتراض، 373 پیشنهاد جدی برطرف کردن کمبودی خانواده ویرانکنی و 4972 نفر به جوابگری ماموری، انتظامی و مدنی کشیده شدند. با نتیجه در مجموع وابسته به خانواده ویرانکنی برق در مجموع 245 پرونده جنایتی آغاز کرده شدند. از جمله 23 نفر نسبت راهبران شبکه‌های برقی، 120 نفر نسبت سرنوزه و نظارتچیان و دیگر تشکیلات راهبران تشکیلات کارخانه‌های استحصالی هم نقطه‌های خدمت رسانی عموما نسبت مشتریان نیز پرونده جنایتی آغاز کرده شدند. با نتیجه تفتیش پرونده جنایتی در مجموع 46.6 میلیون سومی مبلغ‌های ضرر و منفعت دولت برقرار کرده شد. سوال اول من در رابطه با حادثه طرفخانه پارلمانت در شهر خوجند شهر بوستان است که موافق خبرها پروکوروری شهر بوستان از وظیفه برکنار شد. می‌خواستیم که بعضی تفصیلات همین حادثه را دانیم و دلیل اساسی که پروکوروری شهر بوستان برکنار شد. نسبت پروکوروری شهر بوستان عزیز عبدالخواه روز 20 دکبر سال 2025 شبانه ساعت‌های 23-24 در یکی از طرفخانه مهمانخانه پارلمانت در شهر خوجند
مناقشه بین پروکورور عزیز عبدالقهار و صاحب که میمونه اشرف پرویز و میاد. بعد مناقشه وقتی که پروکورور و بیرون میبراید مدت با چقدر پس پسری اشرف پروین اویدی حادثه بوی خبردار میشود با همراه دوستان و رفیقانش به نزد مهمانخانه پارلمان حاضر میشود که برای چی نسبت پدر او مناقشه شده است و در همین جا وقتی که اونها با پروکورور در بیرون که البته بیرون از مهمانخانه بیرون از طرفخانه در کوچه پروکورور رو میبینند با همراهانش پروکورور رو مورد علت کوف قرار میدهند. در نتیجه علت کوف قرار دادن پروکورور شهر بوستون عزیز عبدالقهار جراحت جسمانی درجه میانه میبردارد. اوید این حادثه از جانب پروکاتورا پرونده جنایتی با مدت 137 قسمی داده‌های A و B آغاز کرده شده است. وابسته به این پرونده جنایتی دو نفر مصطفی زاده نرزالله و احمد عبدالرحمن به جایگزین جنایتی کشیده شدند. پرونده جنایتی موقعیتاً برای بررسی کردن به سود فرستاده شده است. نسبت خودی پروکورور باشد در پروکاتورای گنرالی جمهوری ترکستان سندهای معیاری داخلی عمل میکند. این سندهای معیاری داخلی این از کدکس آداب کارمند پروکاتورا، برنامه امین انتظام خدمتی، ترتیب خدمت در مقامات پروکاتورا، فرمانهای پروکاتور گنرالی جمهوری ترکستان در سمت کادرها که همه اینها ترتیب انتظام فعالیت دلخواه کارمند پروکاتورا را به تنظیم می‌دارند. در حالتی رعایت نکردن این سندهای معیاری حقوقی کارمند پروکاتور به جوابگری انتظامی طاقت از وظیفه از محکومات آزاد کردن خلاف قبول کرده می شود. از جمله نسبت همین پروکورور شهر بوستون از عزیز عبدالقهار نیست به همین سبب بیان برای رعایت نشدن سندهای معیاری داخلی پروکاتورای جمهوری ترکستان از وظیفه آزاد و از محکومات خارج کرده شد. با همتون تشکر. همکاری را باز ادامه میکنیم. فکر میکنیم که شما برای تامین ولایت قانون و شهروندان با سازمان ملل ملابطات قانون سلامت خودتون رو سیاست سلامت باشید.